رزیدنت ایول 4 ریمیک، ولی میتونم بدون دویدن بازی رو تمام کنم یا نه؟ خب ادامه ویدیو رو ببین تا متوجه بشی. سلام شیطون بلاها، اسم من پوریاس و برگشتم با یه ویدیو چالشی دیگه. قبل از اینکه ویدیو رو شروع کنم، اگر میخوای دیوانه وارترین چالش‌ها رو بازی مورد علاقت ببینی، کانال ساب کن که هر هفته از اینجور ویدیوها آپلود میشه تو کانال. خب بدون هیچ حرف اضافی بریم ببینیم با خودمون چندیم. من تو این مسیر به هیچ شما حق ندارم بدوم، حتی در سخت‌ترین شرایط ممکن، که خب این باعث میشه تو خیلی جاها سرعت عملم به شکل خیلی عجیبی کاهش پیدا بکنه، که همین باعث میشه که انمیا تو بازی شما رو محاصره کنن و بعضی موقعا بخوان شما رو مورد تجاوز قرار بدن. آهای حرومزاده، مگه بینتون دختر نیست؟ چرا گیر دارید به من؟ بدم کنه کمک. تو خیلی جای شلوغ آدم میخواد دکمه دویدن رو بزنه، اما خب یه چیزی، یه حس درونی بهت میگه اون دکمه لعنتی رو فشار نده و خب وجدانت سعی میکنه تو رو از اون کار منصرفت بکنه. هی بابا ببینید چه وجدان لطیفی دارم، قوبون اسپیسم. اولی بخش روستا خیلی میتونه ترسناک به نظر بیاد، چون انمیا وحشیان و خیلی تعدادشون زیاده. وقتی هم که دکتر سالوادور به این جمع اضافه میشه، آدم بیشتر شلوارش رو قهوه‌ای میکنه، چون یادتون باشه نمیشه تو این چالش دوید. میتونه از این فرصت استفاده کنه تا به سرعت بیاد و همون عرض برقش رو بکنه تو. البته میشه با گلوله زدن سرعت دشمنای بازی رو اوورد پایین تر، ولی خب یه خورده تیر زیادی رو مصرف میکنه و باعث میشه که اونا رو به گاج سگ بدید. اما چاره دیگه ای نیست، کاری نیست که بتونیم بکنیم. پارت دینامیت بازی خیلی منو فشاری کرد، چون این انسگا منو مدام میگرفتن و از این ور اون ورم دینامیت میومد سمتم، یعنی مادر تو بخش رومخ دیگه این چالش اینه که شما برای اینکه بخوای یه لوتی رو بردارید یه 100 سالی رو طول میکشه، یعنی بخواید برید گشت و گذار بکنید. بخش شب روستا این قضیه به شدت حس میشه، چون بخش شب روستا بهترین موقع است برای لوت کردن و همین برای من تبدیل به یک کابوس میشه. اما خب خوبیش اینه که برخلاف چالش‌های قبلی که لینکش این بالاها میاد، دیگه قرار نیستش که از سعی ضعیفی رو تجربه بکنم و داشته باشم و از این بابت کوچکترین سختی رو قرار نیست تجربه بکنم. اما یه موجود فوق‌العاده اهریمنی، فوق‌العاده وحشتناک و بیرحم که ظاهر خوشگلی هم داره، ما رو بسیار تهدید میکنه تو این چالش. اون هم کسی نیست جز این حرومزاده. آرتون نمیشه چند بار به خاطر این نجازت عالم فکر خودکشی کردم. شاید فکر کنید دشمنه من یعنی گنادوها و باسفایتا میتونن منو اذیت کنن، ولی کاملا سخت‌تر اشتباهی. الجیگانده شاید ظاهر ترسناکی داشته باشه و به شما ضربه های سنگینی بزنه، اما میاد و اینه یه حشره شما لهش میکنید، ولی خب اشلی اون سختی و تا آخر بازی باهاتون همراه میکنه و آره دیگه، و عملا همون سختی وحشتناک قبلی رو به توان 10 میکنه. سر خواهرای اره برقی به دست انقدر فشار خوردم که کم مونده بود کل چیزایی که تو اتاقم داشتم و بیارم پایین، چون خب هم جون سگ داشتن، همین که یه مشت باستنی میومدن و منو میگرفتن تا با اره برقیشون جر بخورم. اما خب من و لیام با اینکه خیلی کم بودیم، ولی همه این مانع ها رو خیلی نخوندم، نشیدم، ندیدم طوری ردش کردیم. بخش کابین با لوئیس خیلی بد نبود، چون یه همیاری داشتم که هوامو داشت و خب نمیذاشت من سردمه ببینم، و خب خوبیش هم این بود که تنها کاری که باید میکردم این بود که یه گوشه وای میستادم و شلیک میکردم و خیلی به این فشار نیورد. البته خب یه بار به چخ رفتم که دیگه کاتش کردم و دیگه شما ندیدینش. باس مندوز حقیقتا با یه گلیچ ردش کردم، چون باس فایت نسبتا دشواری بود، ولی خب طبیعتا سری که درد نمیکنه رو دستمال نمیبندن دیگه، مگه نه؟ پنیر بازنده اسکل. رسیدیم به قلعه و یه عده بیناموس توپ آتیشی پرت میکردن سمت اونو، چون عین لاک پشت داشتیم حرکت میکردیم تقریبا با تمامی اون توپا برخورد میکردیم. اشلی هم که عین تاپاله ها دزدیده میشد و فقط یه بار سنگی بود برامون. ما رسیدیم به قلعه، در چند نفر رو گذاشتیم، رفتیم جلوتر، والتر روم رو رد کردیم، بعد با اشلی هم همینجوری رفتیم جلوتر و حقیقتا خیلی مشکل خاصی نداشت. بالاخره داری دختر خوبی میشی یا مرسی لیان. بخشی که یه بابای قرمز پوش داشت سوسچر میگفته از سر این اون داشت پلاگا میزد، خیلی سوسکی با رایفل رفتم و کارش رو یه سری کردم. بخشی که بعد یه بابای سنگ پرت کنه از پا در می آوردید خیلی بد نبود و خیلی استاندارد تونستم ردش بکنم.
رفتم ماشین رو برداشتم که بریم سمت مسیر پیش در پیش و باید بگم که دهن منو سرویس کردی نشتی. یه مصیبت به تمام معنا بود. حداقل من نمیتونم بودم تو میدویدی لعنتی. آدمو پیر میکنی بشر، پیر. میفهمی یعنی چی؟ پیر. بخش نویسادور یه خورده رو مخ بود، ولی اصل قضیه از این دوتا گارادور شروع میشد. اینکه آروم حرکت میکردم خیلی خوب بود، چون این دوتا گارادور اصلا متوجه من نمیشدن. منم در کمال خونسردی میتونستم کارشون رو تمام کنم. اما خب یه مشکلی وجود داشت. به غیر از این دوتا مرتیکه چند تا گنادو میومدن و شرایط رو سخت میکردن. مثلا موقعی که شما میخواستید راه برید اون گارادورا چیزی نمیفهمیدن، ولی اون یکی‌ها به سرعت میومدن سمتتون و به شما ضربه وارد میکردن. هرچند اون دوتا گارادور تقیه اون یکی‌ها رو مینداختن، ولی خب بازم سختی خودش رو حفظ میکنه. بذارید اون بخشی که جای انداختم و با هم یه مروری بکنیم. بخش شوالیه ها دمیجه بدجوری خوردم، اما اشلی برام این روند یه خورده ساده تر کرد. نه انصافا دارم با اشلی جور میشم یواش یواش. دوباره اون قرمز پوش بیناموس رو ملاقات کردم، ولی نتیجه جالبی ازش دریافت نکردم. با این اشلی سیب زمینی رفتم توی جمع که خیلی با اون مثل اینکه حال نکردن. ولی خب بدترین پارت قضیه اینجاست که اشلی دوباره مثل قبلش شده. چشمم روشن، میبینم که قرارمون زیر پا هم گذاشتی. نه لیان خواهش میکنم، قول میدم دفعه بعدی جبران کنم. نه مثل این که من باید با تو بیام اون پشت. ببین باید با من بیای، زوریه. من رو دسته نمونید نجات بدید. بخش اشلی فوق العاده استرسه، چون هم با یه ذره میمیره، همین که نمیتونه کسی از پا در بیاره و فقط میتونه استوبشون بکنه. حالت عادی هم به خاطر این دوتا مورد که گفتم آدم میرینه تو شلوارش و خب شما فرض کن که من نمیتونم بدوم و خب مجبورم فقط راه برم و از باسن کمپلت پارم. باس فایت وردوگو ایزی بود. باس فایت دوتا الژیگانته اولش کار خاصی نداشت، ولی بعدش که با اون یکی تنها شدم وضعیت اونقدر جالب نبود حقیقتا، چون من عین پشل زیر پاش له میکرد. اما نگران نباشید، مأموریت کاملا به درستی انجام شد. رسیدن به آسانسوری که سمت سالازار حرکت میکنه خیلی دشوار نبود، ولی خود آسانسور عذاب واقعی بود. همه این سختی ها رو به جون خریدم تا در نهایت برسم به باس فایت سالازار. فکرشم نمی کردم، ولی آسونتر از اون چیزی بود که تصور می کردم. تنها کاری که کردم این بود که گلدنگی که برداشته بودم و گرفتم دستم و پرت کردم سمتش. با شاتون حسابی ازش پذیرایی کردم و نایف و فرو کردم توش. بعد از انجام تمامی این کارا پوزش رو به خاک مالوندم. خب بالاخره ما جزیره ایم، جایی که انمیاش سگجونتر از قبلی هن. ریجنریتورها رو که اولی مردیم حسابی کپ کردم، بدون دویدنم که نمیشه جا خالی داد ازش، مگه اینکه شانست یاری کنه و خلاصه آدم خرشانسی باشه. البته ما یه خورده پرروبازی هم در آوردیم برای این بدبختا که بهتر که با هم یه بیایم ببینیم. حاجی عجب یارو بوستن سفید و گنده‌ای داره. بذار برم ببینم اسکلو ببینم. اصلا نه نمیتونم. باشه با گو خورم یه خورده یواشتر. طبق معمول لشتی پلاستیک همچنان ما رو هم از درون و هم از بیرون فشارمون میده. البته اگر نده باید تعجب کرد. گوش کن عوضی، هر بدبختی که میکشم از زیر سر توه. مگه چیکار کردم؟ به من نگاه کن چغال. اگر بخوای از چیزایی که من میگم سرپیچی کنی اتفاقای جالبی برات نمیافته. میبرمتون پشت و کارای ناجالبی بات انجام میدم. پس به نفته که به هر چی که من میگم عمل کنی، بی شعور بی فرهنگ اسکل. مگه تو دفعه پیش اون کارو نکردی؟ حاضر جوابی هم میکنی دارم برات، بعدا صبر کن. واسه کراوزر هم به سرعت نیاز نداره و بیشتر باید روی پری کردن تمرکز کرد. پس نتیجه میگیریم که کراوزر هم خیلی واسه ایزیه. میرسیم به سخت‌ترین بخش این چالش، یعنی بخشی که مایک میاد کمکمون. حالت عادی من از اینجا متنفرم و خب یه فلش گرینت میندازم و سریع میدوام میرم پی زندگیم. ولی خب یادتون باشه من اجازه ندارم که بدوام. و خب چرا من میگم اینجا متنفرم؟ چون هرچی گنادو هست و نیست میاد و میره سرش تو کشونتون. اما خب یه پروپلیر هیچ موقع باخت نمیده، اینو بذارید بهتون یادآوری بکنم. واسه سلده راحت ترین بخش این چالش بود. قبل مبارزه به جز کولت تمام دار و ندارم و دادم رفت، ولی خب یه RPG گرفتم که فیز اولش رو خیلی راحت بزنم و خب
اینطورم شد و عین آب خوردن شکستش دادم. فیز دومش هم کافی بود که حرکاتش رو آنالیز بکنم و جا خالی بدم و بعدش به شلیک کردن ادامه بده و صدرم به راحتی تسلیم شد. بخش آخرش رو فکر نمی کردم به موقع تمام کنم، ولی انجامش دادم و بازی تموم شد. خب حالا برسیم به این سوال، میشه رزیدنت ایول 4 ریمیک رو بدون دویدن تمام کرد یا نه؟ خب جواب این سوال کاملا مثبته. این چالش سخت بود، خیلی زیاد، مخصوصا وقتی میخواستید از نقطه A به نقطه B برسید، کلی طول میکشید. اگر ویدیو قبلی رو ندیدی پیشنهاد میکنم که روی این ویدیو کلیک کنی و تماشا کنید. دمت گرم، میبینم چیتون برای من تا یه ویدیوی بعدی.